سلام، من مریم جابریم. امروز میخوام تمام فوت و فنای مرغ شکمپر رو بهتون بگم و قراره که این مرغ شکمپر رو بدون فل و با قابلمه درست کنیم. تو این روش هم مرغمون طلایی میشه، هم طعم خوبی میگیره و هم اصلا خشک نیست. مرغ رو به همراه آب و مقداری نمک میذاریم 1 ساعت تا داخل یخچال بمونه. بعد یه سری قسمت‌ها رو جدا میکنیم، مثل نوک بال، دمش که پر از میکروب باید جدا بشه و گردن هم اختیاریه. حالا بهش زعفرون دم کرده رو اضافه میکنیم. باید زیر پوست و همه جاش رو زعفرون بزنید. بعد باید با خلال دندون شروع کنید به سوراخ کردن همه قسمت‌های مرغ. بعد از اینکه زعفران به خورد مرغ رفت، باید کف ظرفتون رو یه مقدار پیاز بریزید داخل و روی مرغ هم پیاز میریزیم که با پیاز طعمدار بشه. اگه پیاز و زعفرون رو همزمان بزنید، زعفران به خورد پیاز میره و حیف میشه. در حد 1 قاشق هم لیمو ترش بهش میزنیم و میذاریم داخل یخچال 12 ساعت استراحت کنه. برای مواد داخل شکم مرغ، اول پیاز رو خلالی کنید، 5 دقیقه بدون روغن تفت بدید که آبش گرفته بشه. بعد هم بهش روغن رو اضافه کنید و وقتی که یه مقدار طلایی شد، زردچوبه، فلفل و نمک رو بهش اضافه کنید. 2 حبه سیر گردوی خرد شده و آلوی خیس خورده هم بهش اضافه کنید. برای سبزی مخصوص مرغ شکمپر از سرخ شده جعفری گشنیز، چوچاق و خالباش و کمی نعنا استفاده کنید. اگه این سبزی محلی رو نداشتید، فقط میتونید از جعفری و گشنیز استفاده کنید. حالا به این مواد 2 قاشق غذاخوری رب نارنج اضافه میکنیم. یه قاشق غذاخوری هم رب انار ترش یا ملس بهش اضافه کنید. و در آخر اضافه کردن اناردون هم یه گزینه اختیاری هست که میتونید بهش اضافه کنید، ولی اگه اضافه کنید خیلی خوشمزه میشه. نیازی به تفت دادن زیاد نداره، در حد 10 دقیقه کافیه چون سبزیش سرخ شده و آماده هست. بعد از اینکه مرغ 12 ساعت استراحت کرد، پیاز رو از داخل روی مرغ بردارید، داخل شکم مرغ رو با موادی که آماده کردیم پر کنید. برای اینکه مواد داخل مرغ بیرون نریزه، با یه نخ و سوزن تمیز پوست مرغ رو به هم میدوزیم. حواستون باشه که داخل مرغ رو زیاد پر نکنید. پاهاش هم به این صورت ببندید که قشنگ‌تر دیده بشه. بعد نصف قالب کره رو به همراه یه مقدار کم روغن داخل قابلمه آب کنید. مرغ رو داخلش بذارید که سرخ بشه. بعد از اینکه داغ شد، یکم جابجاش کنید که مرغ به کف قابلمه نچسبه. بعد از اینکه سرخ شد، داخل 1 لیوان آب انار 1 قاشق غذاخوری رو به انار بریزید و هم بزنید. بعد بریزید داخل قابلمه. بعد هم درشو بذارید که بپزه. برای پختن برنج 1 بند انگشت آب روش بریزید، بذارید که آب جوش بیاد. وقتی که آبش تموم شد، یه هم بزنید و خاموشش کنید. حالا کف یه قابلمه نچسب روغن، آب و زعفرون بریزید و برنجتون رو بریزید روی اینا. بعد بذارید که دم بکشه و توی ظرف سروتون برگردونید. مرغ ما هم که حدود 2 کیلو بود، بعد از 3 ساعت کاملا پخته. اگر آب نیاز داشت میتونید بهش اضافه کنید، اما همون اول بهتره که آب رو زیاد نریزید، آب رو کم کم اضافه کنید. اینم از نتیجه کار. مرغمون کاملا طلایی شده و اصلا خشک نیست و طعم خیلی خوبی داره. میتونید آخرای پخت مرغ بهش زعفرون هم اضافه کنید که هم رنگ خوبی داشته باشه و هم عطر خوبی.